تا به حال ویدیوهای متعددی داشتیم در زمینه اختلال نعوذ و موارد مختلفی رو در این زمینه با هم بررسی کردیم، اما امروز ویدیوی متفاوتی داریم و با این سوال شروع میکنیم که تا حالا فکر کردید که چه بیماری های مزمنی میتونن باعث اختلال نعوذ بشن و یا حتی مشکلات جنسی رو بدتر هم بکنند، اصطلاحاتی که شاید اصلا با اونها آشناییت نداشته باشید و ندونید و به دلیل اینکه همچنان در کشور ما علل خصوص به دلیل حیایی که وجود داره یا هر دلیل دیگه خجالتی که وجود داره از بیان مشکلات جنسی و یا معاینه شدن جنسی خودداری میکنند، ممکنه که هرگز متوجه این موضوعات نشده باشن. شاید شما هم یکی از اون افراد باشید، پس تا انتهای ویدیو همراه من بمونید. سلام عرض میکنم، پوریه هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگه افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها رو خواهیم داشت. اگر به این موضوعات علاقه دارید لایک، سابسکرایب، شیر چنل یادتون نره و همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به این چنل بشه، مستقیما از طرف شما به واسطه گری من به سازمان های خیریه که کمک های پزشکی میرسونند اهدا خواهد شد. میپردازیم به ویدیو مرموز ولی جذاب امروز در رابطه با مشکلات جنسی که باعث اختلال نعوذ میشند و اونها رو نمیدونید. پیش پا افتاده ترین شاید مشکل جنسی اختلال نعوذ یا ایدی باشه. اگر ایدی دارید و نمیتونید آلت تناسلی خودتون رو به اندازه کافی در حالت نعوذ یا سخت نگه دارید تا رابطه جنسی داشته باشید، میتونه دلایل زیادی داشته باشه. برخی از درمانهای ایدی معروف که بهتون گفتیم شامل داروهای خوراکی، تزریقات و انجام برخی از تمریناتن، اما عللش چه چیزهایی هستند؟ پریاپیسم رو قبلا شنیدید اما شاید دقیقا ندونید چیه. پریاپیسم وضعیتیه که زمانی اتفاق میفته که آلت تناسلی شما بیش از 4 ساعت در حالت نعوذ بمونه و اگر این اتفاق بیفته باید فوراً به پزشک مراجعه بکنید. اگر پریاپیسم به سرعت درمان نشه ممکنه که ایدی و آسیب طولانی مدت به آلت تناسلی خودتون رو تجربه بکنید. مشکل بعدی فیموزه. این زمانی رخ میده که پوست اضافی که سر آلت تناسلی شما رو میپوشونه یا پوست خط نگاه بیش از حد سفت شده و نمیتونید اون رو جابجا بکنید تا بتونید سر آلت تناسلی خودتون رو ببینید. این اتفاق میتونه باعث عفونت و مشکل در ادرار بشه. ممکنه که برای درمان این مورد نیاز به جراحی باشه. اما پارافیموز، این مشکل پوست خط نگاه رو هم درگیر میکنه. با این کار پوست خط نگاه از مسیر خارج میشه، گیر میکنه و نمیتونید اون رو به عقب هدایت بکنید. اگر این اتفاق افتاد باید فوراً به پزشک مراجعه بکنید. پارافیموز میتونه جریان خون آلت تناسلی شما رو قطع بکنه. اما سرطان آلت تناسلی، به ندرت توده ها میتونن روی آلت تناسلی رشد بکنن، اما برخی از این موارد میتونن سرطان باشن. پزشک شما میتونه شما رو معاینه بکنه و بگه که به عمل جراحی نیاز دارید یا خیر. اما بیماری پیرونی که در این شرایط توده های سخت از بافت اسکار در پوشش داخلی طرف آلت تناسلی شما تشکیل میشن. این باعث میشه که آلت تناسلی شما به یک طرف خم بشه یا در هنگام نعوذ باریک بشه. پزشکان مطمئن نیستن که چه چیزی باعث این بیماری میشه و به ندرت بدون درمان به خودی خود بهبود پیدا میکنه و ممکنه که در برخی از موارد به جراحی نیاز داشته باشه. بیماری های مزمن پوست آلت تناسلی شامل بصورات، خارش و پوسته شدن پوست اون، ممکنه که مشکلات پوستی مزمنی مثل اسکلروز یا بالانیت داشته باشید که میتونه انتهای آلت تناسلی شما رو تحت تاثیر قرار بده. علل اون هم عبارت از عفونت، آلرژی و دیگر دلایل هست که بر اساس علت اون درمانش هم انتخاب میشه. باید مطمئن بشید که آلت تناسلی خودتون رو به طور کامل تمیز میکنید تا از این امر جلوگیری بکنید. تروما یا شکستگی آلت تناسلی، اگرچه که آلت تناسلی شما هیچ استخوانی نداره، بخشی از پوشش آلت تناسلی شما ممکنه در هنگام نعوذ
پاره بشه و وقتی این اتفاق میفته ممکنه صدایی شنیده بشه که گاهی اوقات به این شکستگی آلت هم گفته میشه. آلت تناسلی شما صاف شده و سیاه و آبی میشه. شکستگی آلت تناسلی یک مورد اورژانسی پزشکیه و باید سریعا توسط متخصص اورولوژ ارزیابی بشه. اما عفونت‌های مقاربتی شامل سوزاک، سفلیس، تبخال تناسلی، ایدز، هپاتیت بی، سی و یا کلامیدیا هم وجود دارند و علائم این عفونت‌ها شامل برآمدگی زخم یا زگیل در نزدیکی آلت تناسلی شما، تورم یا قرمزی، ترشح از آلت تناسلی، خارش شدید، کاهش وزن ناخواسته، مدفوع آبکی، عرق شبانه، علائم آنفولانزا مثل درد، تب و لرز، رابطه جنسی همراه با درد، پوست مایل به زرد باشه. اما علائم دیگری که نشون میدن آلت تناسلی شما سلامت نیست شامل مشکلات در نعوز یا نگه داشتن آلت تناسلی، اینکه وقتی به دستشویی میرید سوزش احساس بکنید، خونریزی زمانی که به دستشویی میرید یا هنگام اورگاسم، تغییر در روش اورگاسم، داشتن درد در هنگام نعوز، داشتن درد در هنگام رابطه جنسی و احساس درد پس از ضربه به آلت تناسلی. منظور ضربه های سطحی هستند، چون ضربه های محکم که قاعدتاً درد دارن. اما چجوری میتونم آلت تناسلیمو سالم نگه دارم؟ مورد اول این که همیشه باید تمیز نگرش دارید. به آرامی با آب و صابون ملایم اون رو بشورید. اگر پوست خط نگاه خودتون رو دارید حتما زیر اون رو تمیز بکنید. آلت تناسلی خودتون رو به طور معمول باید بررسی بکنید. این بررسی باید شامل تمام اندام‌های جنسی شما مانند بیضه ها و کیسه بیضه باشه. هر چیزی که عجیب به نظر برسه باید چک بشه. هنگام رابطه جنسی از کاندوم استفاده بکنید. از آلت تناسلی خودتون در هنگام ورزش و سایر فعالیت‌های خشن محافظت بکنید. سیگار کشیدن و استفاده از تنباکو رو کنار بذارید و هر گونه مشکل پزشکی که دارید رو مدیریت بکنید و در صورت مشاهده هر گونه تغییر در آلت تناسلی خودتون بدون خجالت فوراً به پزشک مراجعه بکنید. اما مورد آخری که میخوام خدمتتون عرض کنم ممنوع بودن تتو. یک مرد پس از تتو نام همسرش بر روی آلت تناسلی خودش به مدت 3 ماه از نعوز دائمی آلت نیمه سخت رنج برد. دلیل اون فرو رفتن سوزن تتو در عمق اندکی بیشتر از حالت نرمال و ایجاد جریان غیرعادی فشار خون در این ناحیه بوده. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.